اما عمر چی کاره بود؟ عمر دوستان عزیز بعضی از امورش را برای شما نشان بدیم. این کتاب تاج العروس هست، نوشته جناب آقای زبیدی. دولت کویت این کتاب را چاپ نموده، مجلد 17 الجزء السابع عشر، از بهترین کتاب ها در ادب عربی در لغت عرب هست. در این کتاب دوستان عزیز اگر ما مراجعه بکنیم صفحه 73 این کتاب، بله این صفحه 73 هست، جناب عمر آن چیزی که در کتاب‌های خود اینها آمده، المبرتش، در ماده مبرتش توضیح میدهد که مبرتش چیست. احمله الجوهری و الصاغانی و صاحب اللسان. جناب جوهری و جناب صاغانی و صاحب لسان العرب این لغت را در کتاب خود بله ذکر نکردن و وجهش هم واضح است چرا ذکر نکردن. معنای مبرتش چیست؟ اونا ذکر نکردن، شما ذکر میکنید، شما توضیح بدید. فرمودند الدلال و هو الدلال، کسی که شغلش چیه؟ دلالیه. مبرتش یعنی دلال. دلال چی کسی؟ به ما توضیح بدید. میفرماید دلال الساعی بین البایع و المشتری. دلال اون کسی هست که کارش دویدن هست بین بایع فروشنده و بین مشتری خریدار، میدود بین اینها تا معامله را درست بکند. شما هم امروز در ایران در دیگر کشورها دلال دارید، راهنمای معاملات تجاری دارید، منزل میخرید، خانه میخرید، دلال هست. میخواد اجاره بکنید، دلال میاد دلالی میکند. خب این معنای مبرتش هست. اضافه میفرماید ایشان و ورد فی الحدیث، در روایت آمده کان عمرو فی الجاهلیت مبرتشا، عمر در جاهلیت مبرتش بود، یعنی دلال بود. خب چجوری دلالی میکرد؟ آیا دلال مثلا طلا بود؟ بعضی دلال ها هستن که بله به کارهای خسیس نمیپردازن، به کارهای فقط خیلی بزرگ. دلال های بزرگ هست که فقط معاملات میلیون دلاری میکنن، معاملات کوچیک اصلا دست نمیزنن، وقت خود را ضایع نمیکنن چون منفعتش کمه. خب ایشان دلال بودن. دلال چی کار میکرد این مردک؟ میفرماید ای کان یکتری للناس الابل والحمیر و یأخذ علیه جعلا. کار عمر این بود که در بازار خرفروشا اگر شما خر و الاغی میخواستید اجاره بگیرید عمر را صدا بزید بیا اینجا، بیا اینجا. بعد اون میگفت چی میخواید سید من، مولای من، چه احتیاج دارید؟ میگفتی به اون برو یک الاغ میخوام. بعد اون میدوید، الان برات میارم. میدوید بابا، قدشم بلند دیگه، میدوید، سرم کچل، چهرم کوسه، بدو تا بله فلانی. بعد میامد بله یه خر خوبی برات پیدا کردم، قیمتش چنده؟ اگر اون فروشنده مثلا اون کسی که مالک الاغ بود مثلا اگر گفته بود روز هفته 3 درهم مثلا، اینجا میگفت هفته 4 درهم. خب دلالا کارشون دزدیدن دیگه. خلاصه از این طرف هم میزد از اون طرف هم میزد. برای اینها چی پیدا میکرد؟ دلالی برای اجاره الاغ. این کار این خلیفه بود. بله با تمام احترامی که با جماعتی که داریم، با جماعت دجالیه داریم که میگن که اختلاف نیندازید. خیلی خوب، اختلاف نمیندازید. و همچنین کاری حمالی بود. حمالی در افغانستان بهش میگن جوالی. این مردک حمال بود. این کتاب دوستان عزیز کتاب المطالب العالیه بزوائد المسانید الثمانیه للحافظ احمد بن حجر الاسقلانی. ابن حجر اسقلانی خب میدانید دیگه، صاحب کتاب الاصابه، صاحب کتاب تهذیب التهذیب، صاحب کتاب بله کتاب خدمت شما به عرض برسانم که فتح الباری، و مردی از خیلی علامه و خیلی حدیث شناس، مرد درجه 1 در وزن بین جماعت عمریه در علوم متعدد، بالخصوص علم حدیث و علم تشخیص روایات سقیم الصحیح، و خیلی متعصب هم هست، خیلی شدید متعصب بر علیه شیعه و خیلی زرنگ. یعنی تعصبشون طوری من میسه، کسی که بداند که اینطوری تعصبش را ظاهر نمیکنه که
مانند ابن تیمیه که فحش بدهد. متعصب هست اما در این حال خیلی باسواد و خیلی عالم و خیلی بازرنگی و اونطوری دفاع میکند از ابوبکر و عمر که بله که 100 تا ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب را بیارید مثل اون نمیتونه دفاع بکنه. این ابن حجر عسقلانی همچین شخصیه. این کتاب رو ملاحظه بفرمایید، المطالب العالیه لابن حجر العسقلانی، مجلد 15 طبع دارالعاصمه. بله در سال 1420 در دارالعاصمه در مملکت العربیه السعودیه در ریاض چاپ شده. خیلی خوب. در این کتاب دوستان عزیز اگر ما مراجعه بکنیم صفحه 118 اونجا روایت 3683 بله اونجا ایشان آورده در روایاتی که در تفسیر سوره احزاب هست 3683 صفحه 118. بعد در آخرش میگوید هذا اسناد صحیح علی شرط البخاری، این اسناد صحیح است بر شرط بخاری. قال اسحاق عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن بجال التميمي وجد عمر بن الخطاب مصحفا في حجر غلام له. عمر بن خطاب یک قرآن کریم را دید که یکی از غلامان او این قرآن کریم در نزد او هست. فیه در این قرآنش نوشته بود النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و هو اب لهم و ازواجه امهاتهم و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله. خب در این آیه میبینید که در مصحفی که ما داریم چیست؟ در مصحفی که ما داریم امروز هو اب لهم نیست، این در سوره احزاب النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله و هو اب لهم نیست تویش. و این در روایات خیلی از جماعت عمری آمده که در مصاحف الصحابه اینطوری بوده و هو اب لهم. حالا در قرآن کریم سوره احزاب اگر شما ملاحظه بکنید هو اب لهم نداره. خب این را که دید عمر چی گفت به اون غلام خود؟ فقال احککه یا غلام، گفت این را پاک کن، هو اب لهم را پاک کن. فقال والله لا احکها و هي فی مصحف ابی ابن کعب. این غلام گفت نه به خدا این کار را نمی کنم، در مصحف ابی ابن کعب اینطوری نوشته. ابی ابن کعب همون کسی که خود اینها در بخاری روایت کردن خود القرآن من اربع، قرآن را 4 نفر یاد بگیرید، یکیش ابی ابن کعب. در قرآن او در نسخه او اینطوری نوشته. خب این گفت بریم پیش، عذر میخوام، گفت بریم پیش کی؟ پیش ابی. فانطلق عمر الى ابی ابن کعب. عمر رفت پیش ابی ابن کعب و بر او اعتراض کرد که تو در قرآن چی نوشتی؟ اینجا نوشتی که و هو اب لهم. ابی بهش جواب داد شغلنی القرآن و شغلک الصفق بالاسواق. به عمر گفت که بله شغلنی القرآن، من عمرم را صرف کردم که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قرآن یاد بگیرم، اما تو همون کسی هستی که تو بله تو عمرت را صرف کردی که در بازار، یک روزی در بازار خرفروشا اونجا تو دلال بودی و باقیش هم که اینجا در بازار بودی. بله صفق چی میگه؟ اون وقتی که خرید و فروش صورت میگه دست به دست میزنه. این دست به دست میزنه میگه خریدم، فروشیدم میگه فروختم. این مصافحه، این صفق بالاسواق، معاملات که صورت میگرفت تو عمرت را با اون سپری کردی. خب تا اینجا که بله حرفی نیست، یعنی تو اونجا در بازار بودی معاملات صورت میگرفت. حالا این معامله میکرد عمر بن الخطاب. حالا بعدش کلام ابی که این روایت به سند صحیح روایت کرده، اسناد صحیح علی شرط البخاری، ببینید ملاحظه بکنید. اذ تعرض رحاک علی عنقک بباب ابن الاجماع. قبلا براتون نمیدانم این روایت را خواندم در این برنامه فارسی یا نه. اون زمان را به یاد بیاور که بردوشت سنگ آسیاب را بردوشت حمل میکرد ابن ابی الاجماع و این سنگ آسیاب را بردوش تو میبرد تا دم در خانه خود. ابن اجماع یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود، مسعود ابن اجماع. او کشته شد، شهید شد در جنگ بدر، ظاهرا شهید شد یا احد بود شهید شد. میفرماید که ابن اجماع بله سنگ آسیاب خالص آسیاب ها، ببینید
فرق میکنه اندازش. بعضی سنگ ها هست که خیلی سنگینه، آدم نمیتونه بلندش بکنه. بعضی سنگ های آسیابای کوچیک، آسیابای دستی، سابق آسیابای دستی در تمام خانه ها بود، در تمام خانه ها بود. برنج مثلا، برنج که نه، گندم، جو چیزی را میخواستن بپزن در اونجا بله خوردش میکردن. آسیابای کوچیک قابل حمل بود. این و اینها داشتن و آسیاب ها را با دست در عرب چی میکردن؟ با دست میگردانیدن که آرد بکنن. این لذا اونقدر سنگین نبود که آدم نتونه حمل بکنه. اون آسیاب را بر دوش تو میگذاشت ابن عجما و او رو تو رو بله به خانهش میبرد. خب این صریحه که عمر بن خطاب چی میکرد؟ بله شغلش در بازار که میگه الصفق بالاسواق، شغل خود این خرید و فروش نبود. شغل خود عمر بن خطاب خرید و فروش نبود. شغل عمر چی بود؟ حمالی، در افغانستان بهش جوالی. این بله یک روزی در بازار خرفروش ها اونجا دلال بود، یک روز دیگر هم بله اونجا حمالی میکرد. روزگار این را رساند، بله کودتا کرد با ابوبکر هر دوشان که با کارشان به کجا رسید.